در آخر زمان عشق ما رو نجات نمیده، بلکه ویرون میکنه. You okay? Yeah. گاهی آخر دنیا با صدای انفجار یا فریاد شروع نمیشه، بلکه با یک آغوش، یک خداحافظی یا از دست دادن کسی که همه دنیای توست شروع میشه. دستتو بردار عزیزم، دستتو بردار دخترم، میدونم حالت خوب میشه. خیلی خوب عزیز دلم، گوش کن چی میگم، باید بلندت کنم باشه. The Last of Us درباره انسان هاست، درباره تصمیم هایی که وقتی همه چیز به هم میریزه باید با قلبت بگیری. داستانی درباره زخم، ترومای بقا، عشق و انتخاب. پیوند از دل زخم. جوئل مردیه که دخترش رو در روز آغاز شیوع بیماری از دست داده. این واقعه یک ترومای شدیده. اون از اون پس در نوعی بی‌حسی عاطفی فرو میره و این اختلال استرس پس از حادثه یک مکانیزم دفاعیه. به زبان روانشناسی این PTSD یا اختلال استرس پس از سانحه باعث میشه که اون یک مکانیزم دفاعی در درونش روشن بشه که در واقع دچار نوعی بی‌حسی عاطفی و نوعی خشونت کنترل شده بشه. اما الی کودکی یتیمه که در دل این دنیای بی‌رحم به دنبال معنا، امنیت و شاید نوعی عشق پدرانه میگرده. اون اگرچه شوخ طبع، کنجکاوه و سرزنده است، اما نشانه های تنهایی، اضطراب و ترومای کودکی در رفتارش دیده میشه. همینجا نقطه اتصال این دو نفره. رابطه جوئل و الی در ابتدا از روی اجباره، اما کم کم نوعی پیوند عمیق بین اونها شکل میگیره که میتونیم اون رو نوعی ترمیم دو طرفه نامگذاری کنیم. هر کدوم دیگری رو از دل زخم بیرون میکشه. انگار هر دو یک نقطه مشترکی دارن و این ارتباط، این رابطه بین جوئل و الی میتونه باعث ترمیم دو طرفشون بشه. هر کدوم اون یکی دیگر رو از دل زخم بیرون میکشه. به این مثالا دقت کنید. وقتی جوئل به الی آموزش استفاده از اسلحه رو میده، بیشتر از آموزش بقا در حال برقراری اعتماد و واگذاری مسئولیت. یا وقتی الی تو قسمت زمستان روبوده میشه و خودش با دشمن مقابله میکنه و بعد وقتی جوئل رو صدا میزنه، اولین باریه که جوئل اون رو دختر خودش میدونه. اونجا انگار دیوار بینشون فرو میریزه. ببین منم نگاه کن، منم چیزی نیست تموم شد دختر کوچولو، اینجا. اما روایت دیگه‌ای که توی The Last of Us ما میبینیم درباره وجود اخلاق در زمانی که قانونی وجود نداره. جوئل تو پایان داستان انتخابی میکنه که بذر بحث‌های بی‌پایان اخلاقی رو میکاره. سوال خیلی مهمه: نجات دادن الی به قیمت نابود شدن امید نجات بشریت. از نگاه اخلاق کانتی که خیلی وظیفه گراست این کار نادرسته. منافع جمعی نباید فدای منافع فردی بشن. اما از نگاه اگزیستانسیالیستی که انسان رو موجودی مختار و مسئول معنا برای خودش میدونه، جوئل داره بر اساس درک خودش از معنا انتخاب میکنه. پس از این نگاه کار اشتباهی نکرده. اون تصمیم میگیره ترجیح بده پدر باشه تا اینکه قهرمان جهان باشه و این تصمیم در واقع میتونیم بگیم نه خوبه نه بده، فقط به عنوان یک انسان حق داره که چنین تصمیم بگیره. مثلا در بیمارستان زمانی که الی بیهوشه و قراره برای تهیه واکسن کشته بشه، جوئل به اتاق عمل حمله میکنه و همه رو میکشه. نه برای نجات جهان، بلکه برای نجات دختری که بهش معنای دوباره اون زندگی رو داده. ظرف یه روز دنیا از هم پاشی؟ تقریبا. چطور؟ قبلا کسی به کورتیسپس مبتلا نشده بود، همه حالشون خوب بود، تو رستوران غذا میخوردن و سوار هواپیما میشدن و بعد یه دفعه چی شد؟ اصلا چطوری شروع شد؟ اگه برای مبتلا شدن باید گازت میگرفتن، پس اولین نفر کی گاز گرفت؟
اما از لحاظ جامعه شناسی این یک بازسازی نظم از دل هرج و مرج این سریال یا این داستان یا این بازی، در واقع این روایت. چندین مدل از جوامع پس آخر و زمانی رو به ما نشون میده. خیلی جالبه. یکیش مثلا سرکوبگرایی که سازمان یافته هستن، حکومت فدرال نظامی. یکیش فایرفلای ها، انقلابی های ایدئولوژیک و بیرحم هستن. یکیش گروه های بیقانون و غارتگر آنارشی هستن. جوامع کوچیک و مستقل مثل دهکده تانی یا خونه بیل و فرانک. این جوامع هر کدوم تلاش میکنن تعریف جدیدی از بقا و نظم ارائه بدن، اما هیچ کدوم کامل نیستن. انگار پیام این بخش از داستان اینه: انسان همیشه به سوی نظم حرکت میکنه، حتی اگر اون نظم بر پایه ترس، خشونت یا عشق بنا شده باشه. مثلا قسمت بیل و فرانک شاید زیباترین قسمت سریال. 2 مرد در دل یک آخرالزمان، جامعه کوچیک اما پر از عشق، موسیقی، شراب و مراقبت میسازن. این اپیزود نشون میده که حتی در دل تاریکی مطلق احساسات انسانی، عشق میتونه چراغی رو روشن بکنه. منم همینطوریم. پس تو هم اختلال روانپریشی داری؟ من روانپریش نیستم. چیکار میکنی؟ بچه داری جو؟ ما هم داریم. بس راه تو برو. یکی دیگه میاد کمکشون. و البته یکی از جذابیت‌های این روایت، یکی از دلایلی که باعث میشه آدم‌ها باش ارتباط بهتری برقرار کنن اینه که شخصیت‌ها قهرمان‌های خاکستری هستند. جوئل ضد قهرمانی که قابل درکه. اون برای زنده موندن دروغ میگه، آدم میکشه، خیانت میکنه، اما مخاطب از اون جدا نمیشه چون دلیل تمام این کارهاشو میفهمه. الی دختریه که قراره منجی بشریت باشه، اما در نهایت اون فقط یه دختره پر از زخم، با ترس. منجی که در واقع بشریت رو میخواد نجات بده یک دختره، یک آدم. این خاکستری بودن شخصیت ها باعث میشه مخاطب دائما در حال قضاوت باشه، خودش رو مدام توی داستان درگیر ببینه، خودش رو تو اون شخصیت ها ببینه، اونها رو از خودش جدا ندونه، اما هیچگاه هیچ وقت مطمئن نباشه که این تصمیم درسته یا نه. همین شک داستان رو انسانی و عمیق میکنه. سب کن لطفاً بذار برم. وقت میایی دنبالش. نمای آخر الی از جوئل میپرسه قول بده که همه چی رو راست گفتی. جوئل مکس میکنه، میگه قول میدم. و نگاه الی نگاه انسانیه که میدونه داره دروغ میشنوه، اما انتخاب میکنه که باور کنه، چون گاهی باور کردن یک دروغ از حقیقتی که همه چیز رو میشکنه انسانی تره. درباره ویروس نبود، درباره انسان بود، درباره این که گاهی عشق ما رو نجات نمیده، بلکه ما رو به نقطه‌ای میبره که دیگه راه بازگشتی نیست و ما همچنان داریم انتخاب میکنیم که دوست داشته باشیم، حتی اگر اون عشق جهان رو از بین ببره.